درود فراوان، فرهاد خلج هستم، میدون نقش جهان اصفهان. خیلی عالیه. نیک آریا هستم. درود بر شما. مسئله‌ای که میخوام در موردش با شما صحبت بکنم بحث کنترل و نظارت روی پرسنله. به هر حال هر کسب و کاری نیاز به تعدادی نیرو داره و با توجه به روحیه‌ای که امروز ما در نیروی کار داریم می‌بینیم که اکثر آدم‌ها دوستن برای خودشون کار کنن، کسب و کاری رو یاد بگیرن و یا خود شما ممکنه جزو همون دسته آدم‌هایی بودید که در واقع خواستید برای خودتون کار بکنید. این به یه فرهنگ تقریباً عمومی داره تبدیل میشه و این یک چالشی رو داره ایجاد میکنه برای کسانی که میخوان یک سری نیروها رو وارد کارشون بکنن. یعنی نگرانی داره ایجاد میکنه که یک کارمندی وقتی اضافه میشه، یک نیروی کاری داره اضافه میشه، داده ها، اطلاعات و یا مشتریان اون تشکیلات رو به منافع شخصی خودش استفاده بکنه و 4 روز که کار رو یاد گرفت، یه اعتباری برای خودش کسب کرد، بره و به راحتی اون بیزینس رو، یعنی رقیبی برای بیزینس خود شما بشه. و بحث نظارت کردن روی این پرسنل مسئله مهمیه و اینکه شما بتونید از داده هاتون درست حفاظت بکنید. اینکه اطلاعات شما در یه سری نرم افزار یا اپلیکیشن هایی که پخش و پلا باشن در یه کامپیوتری که طرف بتونه به راحتی با یه گرفتن بکاپ اطلاعات رو خارج بکنه. هممون میدونیم لیست مشتریان، نقشه های فنی ساخت یک محصول چقدر برای یک کسب و کار اهمیت داره. خب حالا ما چطوری میخوایم روش های نظارتی بر پرسنل و خلقت اطلاعات رو شما چه راهکاری با این اپلیکیشن میخواید پیشنهاد بدید؟ ما با توجه به اینکه کل فرایند سیستم رو، یعنی کل عملیاتی که شما نیاز دارید رو در قالب یک سیستم به شما داریم ارائه میکنیم و اطلاعات این به صورت کلود قرار گرفته، بنابراین دسترسی هایی که افراد به اون اطلاعات دارن توسط اون صاحب کسب و کار داره مدیریت میشه و فایل خامی جای وجود نداره. یعنی ما حتی در طبقه بندی و بایگانی اطلاعات درونی سازمان هم در درون این سیستم در واقع مبنا قرار دادیم که بخشایی بتونه این کار رو انجام بده. مسئله بعدی که وجود داره اینه که شما تمام فرایندهایی که کاربرانتون دارن در این سیستم انجام میدن ثبت میشه، لاگ میخوره و شما میدونید که کارمند چه کاری رو انجام داده و اتفاقایی که افتاده به چه شکلی بوده. بله، حتی بعضی از عملیات کلیدی اگر انجام بشه در لحظه نوتیفیکیشنی برای سوپروایزرهای مختلف ارسال میشه که آقا فلان کار انجام شد، فلان گزارش تهیه شد. شما میتونید توی این طبقه بندی با یک نظارتی که هم ساعت ورود و خروجشون رو داشته باشید و همین که اساساً چه عملیاتی در سازمان انجام شده، چه دیتایی امروز وارد شده و آمارها و نمودارهای روزانه به شما میتونه گزارش راندمان عملکرد پرسنلتون رو برای شما هم در بیاره. مضافاً بر این که با وجود یک سیستم ارتباط با مشتری قوی، همیشه مشتری شما با اون سیستم شما در ارتباطه. یعنی به جای اینکه با فرد درگیر باشه که بسیاری بیزینس ها و کسب و کارها امروز به این شکل هست، یعنی مدیر فروش، کارمندهایی که در واحدهای فروش و بازاریابی هستن میتونن رابطه خیلی زیادی با اون مشتری برقرار بکنن و به نوعی مشتری اونها رو میشناسه. اما اگر یک سیستم اینجا حاکم باشه و همه بدونن که سفارش خریدشون، گزارشگیری هاشون و هر کاری که قراره با مجموعه کاری شما انجام بدن رو قراره از این سیستم در واقع انجام بدن، به نوعی این ارتباط و اتصال بیشتر مشتری با شما محکم‌تر میشه. ببینید اغلب فسادها و مشکلاتی که پیش میاد در بیزینس‌ها علتش همین ارتباطات است. بله. وقتی که توی این سیستم کلاً از طریق تیکت مشتری میاد تیکت رو ارسال میکنه، مشخصا نمیدونه که اون طرفی که قرار پاسخش رو بده کیه، فقط میدونه با کدوم واحد طرفه. بله. و چون اینا داره نوع دیالوگی که برای رد و بدل میشه تماما از طریق تیکت هست، شما میتونید کاملا این مطلب رو ردیابی بکنید و اگر موردی هم باشه استناد کنید به سوابق مکالمات و اینها سرویس‌های خیلی خوب نظارتی که شما در واقع با استفاده از این اپلیکیشن به دست خواهید آورد. بله، تا بخش دیگه از SMBWay و یه لوکیشن جدید دیگه بدرود. شاد باشید. این آفتابم گفت کله ما دیگه اصلا مغز ما رو به جوش آورد. تا گزارش بعدی. خدا نگهدار. خدا نگهدار.